نام خالق هستی، هنر ظریف بیخیالی، فصل پایانی، پارت دوم. سمت نورانی مرگ. از روی این صخره و اون صخره میپرم. آروم آروم به صعود ادامه میدم. ماهیچه های پام کشیده میشن و به درد میان. در اون حالت خلسه‌طور که در نتیجه فشار آروم و تکراری به بدن بهم دست میده، دارم به قله نزدیک میشم. آسمون وسیع و عمیق میشه. الان دیگه تنهام. دوستام خیلی پایین تر از من هستن و دارن با اقیانوس سلفی میگیرن. از یک تخت سنگ میرم بالا و بالاخره منظره وسیعی روبروم باز میشه. میتونم از اینجا تا افقهای بی نهایت رو ببینم. انگار دارم به لبه زمین نگاه میکنم، جایی که آب به آسمون میرسه، آبی روی آبی. باز زهزه کهکشان پوستم رو لمس میکنه و از من عبور میکنه. بالا رو نگاه میکنم. روشنه، خیلی زیباست. در آفریقای جنوبی دماغه امید نیک هستم، جایی که زمانی به عنوان رأس جنوبی آفریقا و جنوبی ترین نقطه جهان شناخته میشد. جای پر آشوبیه، پر از طوفان‌های سهمگین و موج‌های بدجنس، جایی که قرنها تجارت و تبادل و تلاش انسانی رو به خودش دیده. جایی برخلاف اسمش پر از امیدهای از دست رفته. یک ضرب المثل پرتغالی هست که میگه یارو لب دماغه امید نیکه، که به طرز طعنه‌آمیزی به کسی اطلاق میشه که آفتاب لب بومه و دیگه کار خاصی ازش بر نمیاد. به جلو به سمت آبی بیکران قدم برمیدارم و اجازه میدم وسعتش میدان دیدم رو احاطه کنه. عرق میریزم ولی سرد، هیجان زدم ولی مضطرب. خودشه نه؟ باد به گوشهایم سیلی میزنه. هیچی نمیشنوم ولی لبه رو میبینم، جایی که صخره با نیستی ملاقات میکنه. چند متر مونده به لبه. یک لحظه وای میستم. میتونم اون پایین اقیانوس رو ببینم که با شالاب شلوب و کف فراوان به صخره ها میکوبه و از اون طرف تا کیلومترها کشیده شده. امواج با عصبانیت زیاد به دیواره های نفوذناپذیر میکوبد. جلوتر یک سقوط آزاد 50 متریه و آبهای اون پایین. میخوام منو لایک کنی، سابسکرایب کنی اگه نیستی، و توی قسمت کامنت ها برای من بنویسی که چه کتابی میخوای خونده بشه و حتی نظرات قشنگت در مورد کتاب ها و خوانش کتاب ها برای من توی قسمت کامنت ها بنویسی. در ضمن زیرنویس به هر زبونی که بخوای توی همه کتاب ها میتونی پیدا کنی. سمت راستم در چشماندازی وسیع توریست ها رو میبینم که مثل مورچه ها این طرف و اون طرف میرن و عکس میگیرن. سمت چپم آسیاست. روبروم آسمونه و پشت سرم همه چیزهایی که تا این نقطه از زندگیم به امیدشون سر به بالین گذاشتم و با خودم اینور و اونور کشوندم. نکنه همش همین باشه؟ اگر کل داستان همین باشه چی؟ دور و برم رو نگاه میکنم، تک و تنها. اولین قدم رو به سمت لبه پرتگاه برمیدارم. انگار بدن انسان به یک رادار طبیعی مجهز شده که موقعیت‌های مرگ برانگیز رو تشخیص بده. مثلا اون لحظه‌ای که به 10 قدمی یک پرتگاه بدون گاردریل میرسی، تنش خاصی در وجودت رخ نمی‌کنه. ماهیچه های پشتت منقبض میشه، پوستت مورمور میشه، چشمهات روی همه جزئیات محیط اطراف هایپر فوکوس میشه. پاهات یه جوری میشه انگار از سنگ ساخته شدن. انگار یک آهنربای بزرگ نامرئی بدنت رو به سمت منطقه امن میکشه. ولی من با این آهنربا مبارزه میکنم.
پاهای سنگینم رو به سمت لبه میکشم. 5 قدمی لبه ذهن به این مهمی ملحق میشه. الان نه تنها میتونی لبه پرتگاه بلکه پایینهاش هم ببینی که همه جور تصاویر و خیالات لغزش و سقوط به سمت یک مرگ پرسر و صدا رو در ذهنت بازسازی میکنه. ذهن بهت یادآوری میکنه که اون پایین خیلی دوره. ببین، خیلی خیلی دور. لعنتی، چی کار داری میکنی؟ جلوتر نرو، تکون نخور، دیگه بسته. به ذهنم میگم خفه شو. آروم و آروم جلو میرم. در 3 قدمی بدن به حالت وضعیت قرمز آماده باشه کامل در میاد. الان اگه پاهات به بند کفشت گیر کنه کارت تمومه. انگار یک باد نسبتاً قوی میتونه تو رو به ابدیت آبی رنگت برسونه. پاهات به رعشه در میاد، دستهات هم و صدات هم. البته اگر بخوای به خودت یادآوری کنی که قرار نیست سیفون زندگیت رو بکشی و خودت رو به قهقرا بفرستی. فاصله 3 قدمی مرز بیشتر آدم هاست. اینقدر نزدیک هست که بتونی خمشی و یک نگاه به پایین بیندازی، ولی اونقدر هم دور هست که حس کنی در معرض این خطر نیستی که خودت رو به کشتن بدی. ایستادن در لبه یک پرتگاه، حتی پرتگاهی به زیبایی و مسحور کنندگی دماغه امید نیک، سرگیجه خاصی به آدم میده و انگار هر آن ممکنه غذایی که خورده رو بالا بیاره. همش همینه، همش همین بوده. آیا همه چیزهایی که قراره بدونم رو میدونم؟ این نصف قدم دیگه برمیدارم و بعدش یکی دیگه. 2 قدمی پرتگاه هستم. پای جلویی میلرزه وقتی وزن بدنم رو روش میندازم. لخ کنان جلو میرم در جهت مخالف اون آهنربا، در جهت مخالف ذهنم، در جهت مخالف همه غریزه هایی که برای بقا دارم. به 1 قدمی میرسم. دارم مستقیم پایین رو نگاه میکنم. یهو میل شدیدی به گریه کردن میاد سراغم. بدنم در یک واکنش غریزی دولا میشه، انگار که میخواد از خودش در مقابل یه چیزی خیالی و وصف ناپذیر مقابله کنه. باد زوزه کشان و با قدرت میوزه. این فکرها مثل آپروکاته، راست یک مشت زن به کلم اصابت میکنه. در 1 قدمی حس میکنی شناوری. همه چی یه جوریه که انگار بخشی از آسمونی. البته اگر به پایین نگاه نکنی اینجا دیگه یه جورایی واقعا انتظار داری سقوط کنی. اونجا یه لحظه دولا میشم. نفسم رو حبس میکنم. فکرهام رو جمع جور میکنم. خودم رو مجبور میکنم به اون پایین، به آبهایی که محکم به صخره ها میکوبند نگاه کنم. بعد دوباره به راست نگاه میکنم. به مورچه هایی که پایین من دارند دوروبر علائم میچرخند، عکس میگیرند، سوار اتوبوس های تور میشن و بچه امیدی دارم که شاید یکی من رو ببینه. این تمایل به جلب توجه توی این موقعیت واقعا نوبره، کاملا غیر منطقیه، مثل کل قضیه غیر ممکنه کسی از اونجا من رو ببینه. اگر غیر ممکن هم نباشه از این فاصله اون آدم ها نمیتونن کاری بکنن یا چیزی بگن، فقط صدای باد رو میشنوم. همش همینه. بدنم میلرزه. ترس نشأه آور و کور کننده است. با یه جور مراقبه ذهنم رو متمرکز و افکارم رو صاف و صوف میکنم. همه چیز به اندازه بودن در چند سانتیمتری مرگ نمیتونه تو رو حاضر در لحظه و آگاه از بودن بکنه. کمر راست میکنم و دوباره
پایین رو نگاه میکنم و متوجه لبخند روی لبام میشم. به خودم یادآوری میکنم که اوکیه بمیرم. این رغبت و حتی تعامل پرهیجان با فانی بودن خود ریشه باستانی داره. فلاسفه یونان و روم باستان مردم رو تشویق می‌کردن که همواره مرگ رو در ذهن داشته باشن تا زندگی رو بیشتر تحسین کنن و در مواجهه با سختی‌ها فروتنیشون رو حفظ کنن. در برخی از فرم‌های آیین بودا عمل مراقبه رو به عنوان ابزاری برای آماده سازی فرد برای مرگ حین زنده بودن آموزش میدن. در این آیین‌ها ذوب کردن منیت در یک هیچ بی نهایت، رسیدن به حالت روشن ضمیری نیروانا مثل عبور فرد از پل صراط و رسیدن به آن سو است. حتی مارک تو اون احمق پشمالو که اومد و ستاره دنباله داره حالی رو جا گذاشت میگه ترس از مرگ نتیجه ترس از زندگیه. کسی که تا خرطلاق زندگی میکنه هر لحظه آماده مرگه. برگردیم به پرتگاه. یه خورده خم میشم، وزنم رو به عقب میندازم، دستهام رو میندازم روی زمین پشت سرم و آروم کونم روی زمین میذارم. یکی از دستهام رو از لبه آویزون میکنم و بعد اون یکی پا. چند لحظه اونجا میشینم در حالی که روی کف دستم به عقب تکیه دادم. باد موهام رو به هم میریزه. الان دیگه اضطراب تحمل پذیر شده، البته تا وقتی که روی افق تمرکزم رو حفظ کنم و پایین رو نگاه نکنم. کمر راست میکنم و همینطور که نشستم دوباره پایین پرتگاه رو نگاه میکنم. ترس دوباره از پایین به سمت من شلیک میشه. از ستون فقراتم عبور میکنه. یک شوک الکتریکی به اعضای بدنم وارد میکنه و ذهنم رو روی مختصات دقیق سانت به سانت بدنم متمرکز میکنه. این ترس فلج کننده است، ولی هر بار که فلجم میکنه افکارم رو خالی میکنم. روی ته پرتگاه زیرم زوم میکنم. خودم رو مجبور میکنم به نابودی متحمل خودم خیره و به وجودش آگاه بشم. روی لبه دنیا نشسته بودم، در جنوبی ترین نوک امید، دروازه شرق. سرخوش بودم. آدرنالین توی رگهام جاری بود. تا حالا نشده بود در همچین حالت ایستا و آگاهی اینقدر هیجان و شعف داشته باشم. به باد گوش می دادم و به اقیانوس نگاه می کردم و انتهای زمین رو می دیدم و با نور می خندیدم. به هر چیزی که بیتابید حس خوبی داشت. مواجه با فانی بودنمون اهمیت زیادی داره، چون همه ارزش‌های درب و داغون، متزلزل و سطحی زندگی رو خرد و خمیر میکنه. در حالی که بیشتر مردم روز و شب برای $1 بیشتر یا توجه و شهرت دست و پا میزنن، مرگ ما رو با یک سوال بسیار دردناکتر و مهمتر روبرو میکنه. میراثت چیه؟ وقتی رفتی دنیا چه تفاوتی خواهد کرد؟ چه اسمی به جا میذاری؟ چه تأثیر گذاری خواهی داشت؟ میگن بال زدن یک پروانه در آفریقا میتونه در فلوریدا طوفانی بپا کنه. خب تو بعد از رفتن چه طوفانی از خودت به جا میذاری؟ همونطور که بیکر بهش اشاره کرد، این تنها سوال واقعا مهم زندگیمونه. ولی با این وجود از فکر کردن بهش تفره میریم. چرا؟ 1. چون سخته و 2. چون ترسناکه. 3. چون هیچ ایده‌ای نداریم که چیکار داریم میکنیم.
وقتی از این سوال تفره میرم به ارزش‌های پوچ و رقت‌انگیز اجازه میدیم ذهنمون رو اسیر کنن و امیال و بلند پروازی هامون رو تحت کنترل خودشون در بیارن. اگر به نگاه همیشه حاضر مرگ اقراق نکنیم، بی ارزش ها مهم جلوه میکنن و مهم ها بی ارزش. مرگ تنها چیزیه که میتونیم با قاطعیت و اطمینان کامل بدونیم و در نتیجه باید قطب نمایی باشه که بر اساس اون همه ارزش ها و تصمیماتمون رو بچینیم. مرگ جواب صحیح همه سوال هاییه که باید بپرسیم ولی نمیپرسیم. تنها راه به صلح رسیدن با مرگ اینه که خودت رو چیزی بزرگتر و متعالی تر از چیزی که هستی ببینی و درک کنی. ارزش هایی رو انتخاب کنی که به فراتر از خودت خدمت رسانی میکنه. ارزش هایی ساده و بیواسطه و قابل کنترل که تاب دنیای پر آشوب اطرافت رو داشته باشند. این ریشه همه خوشبختی هاست. چه پای حرف های ارسطو بشینی یا روانشناسان هاروارد یا عیسی مسیح یا بیلس لعنتی، همشون میگن که شادکامی از یک چیز میاد: اهمیت دادن به چیزی فراتر از خودت، بزرگتر از خودت، باور داشتن به اینکه تو عنصری از یک موجودیت بزرگتر هستی، که زندگی تو چیزی نیست جز یک فرایند جانبی از یک آفرینش عظیم غیر قابل درک. این همون حسیه که آدم‌ها به خاطرش میرن کلیسا و مسجد، همون چیزیه که براش میرن خط مقدم جنگ، همون چیزیه که به خاطرش خانواده تشکیل میدن، حقوق بازنشستگیشون رو جمع میکنن، پل میسازن و گوشی موبایل اختراع میکنن. همون حس بخشی از چیز بزرگتر بودن، چیزی ناشناخته تر از خودشون، و خود مخمبینی این رو از ما میدزده. گرانش خود مخمبینی همه توجه رو به سمت درون جذب میکنه، به سمت خودمون، و باعث میشه حس کنیم ما در مرکز همه مشکلات جهان هستیم، که ما اون کسی هستیم که از همه ناعدالتی ها رنج میبره و ما اون کسی هستیم که بیشتر از هر کس دیگه‌ای شایسته ارج و عظمته. منو لایک کن، کامنت بذار چه کتابی میخوای خونده بشه، و اگر این کانال رو با دوستانت به اشتراک نذاشتی با اونها به اشتراک بذار. این روزها اصلا حالم خوب نیست، چون یک اتفاقی افتاده، اتفاقی که از اول واقعا باید می افتاد و دقیقاً در یک 2026 این اتفاق افتاد و الان تقریباً 7 روز از اون اتفاق می‌گذره، ولی در حال تسکین خودم هستم. دوست داشتم این حال درونی رو هم با شما به اشتراک بذارم. بگذاریم. اگرچه ممکنه وسوسه انگیز به نظر برسه، ولی خود محکم بینی ما رو منزوی میکنه. کنجکاوی و هیجان ما برای دنیا خودش رو میبلعه و همه جانبگیری ها و عقده هامون رو روی هر آدمی که میبینیم و هر رویدادی که تجربه میکنیم فرافکنی میکنه. این برای مدتی جذاب و فریبنده است و حال خوبی به آدم میده و ممکنه چند تا بلیط هم بفروشه، ولی یه جور سم معنویه. همین نیروها و خصیصه هاست که ما رو تو درد سر انداخته. ما از لحاظ مادی در رفاه به سر میبریم، ولی با این وجود از لحاظ روانی به روش‌های مختلف سطح پایین و توخالی در عذابیم. مردم از همه مسئولیت‌ها شانه خالی می‌کنن و از جامعه انتظار دارن که در خدمت احساسات زودرنجی‌های ایشون باشه. مردم به قطعیت‌های الکی چنگ میزنن و سعی میکنن اونها رو حتی اگر شده از راه‌های خشونت‌آمیز روی بقیه تحمیل کنن.
با این توجیه که نیت‌های خیرخواهانه ای رو دنبال می‌کنند. مردم سرخوش از حس قلابی خود برتربینی به خاطر ترس از امتحان کردن چیزهای با ارزش و ناکام موندن در اونها در ورطه انفعال و رغبت سقوط می‌کنند. نازپرورده کردن ذهن انسان معاصر به جماعتی منجر شده که فکر میکنه استحقاق چیزی رو داره بدون اینکه اون رو به دست بیاره. جماعتی که فکر میکنه شایستگی چیزی رو داره بدون اینکه براش قربانی کنه. آدم‌ها خودشون رو کارشناس، کارآفرین، مخترع، نوآور، عکاس، کارگردان، ساختارشکن و مربی معرفی میکنن بدون اینکه تجربه زیستشون رو داشته باشن و اونها این کار رو میکنن نه به خاطر اینکه خفن‌تر از هر کسی هستن، بلکه به خاطر اینکه فکر میکنن برای اینکه در این دنیا پذیرفته بشن، دنیایی که همش خارق‌العاده ها رو میبره روی آنتن، نیاز دارن که خفن باشن. فرهنگ امروز ما جلب توجه هنگفت رو با موفقیت هنگفت قاطی کرده و این دو رو یکی میدونه، در حالی که این دو یکی نیستن. تو همین الانش هم خفن هستی، چه خودت متوجه شده باشی چه نه، چه یکی دیگه متوجه شده باشه چه نشده باشه. و دلیلش هم این نیست که یک آپ آیفون لانچ کردی یا یک سال زودتر دانشگاه رو تموم کردی یا برای خودت یک قایق لاکچری خریدی. این چیزها حقیقت رو تعریف نمی‌کنه. تو همین الانش هم خفن هستی چون در مواجهه با سردرگمی بی پایان و قاطعیت مرگ به انتخاب کردن چیزهایی که بهشون اهمیت بدی یا ندی ادامه میدی و کم نمیاری. همین واقعیت، همین گزینش ارزش‌ها برای زندگیت تو رو قشنگ میکنه، تو رو موفق میکنه و تو رو محبوب قلب‌ها میکنه. حتی اگر متوجهش نباشی، حتی اگر توی جوب بخوابی و روزها گشنگی بکشی. تو هم قراره بمیری چون اونقدر خوش اقبال بودی که زندگی کنی. شاید این رو حس نکنی، ولی گاهی برو لبه یک پرتگاه بایست. شاید این چیزی که میگم رو حس کنی. بوکوفسکی یک بار نوشت هممون قراره بمیریم، هممون. چه سیرکی، همین قضیه باید با همون کاری کنه همدیگر رو دوست داشته باشیم ولی نداریم. خزعبلات پوچ زندگی ما رو وحشت زده و زمین گیر کرده. ما توسط هیچ بلعیده شدیم. یاد اون شب میافتم کنار دریاچه وقتی که غواص‌ها داشتن جسد بیجان جاش رو از آب بیرون می آوردن. یادمه که به شب سیاه تگزاس خیره شده بودم و می دیدم که منیتم در سیاهی شب گم می شد. مرگ جاش خیلی بیشتر از اون چه که اول فهمیدم به هم درس یاد داد. آره، کمکم کرد که لحظه ها رو بقاپم، که مسئولیت انتخاب هام رو بر عهده بگیرم و با شرم و خجالت کمتری رویاهایم رو دنبال کنم. ولی اینها اثرات جانبی یک درس عمیق‌تر و بنیادی تر بودن و اون درس بنیادی این بود چیزی برای نگرانی و ترس وجود ندارد. آخرش همه خوراک کرم‌هاییم و اینکه همیشه مرگ خودم رو به خودم یادآوری کنم، چه از طریق مراقبه یا مطالعه کتاب‌های فلسفی یا کارهای احمقانه‌ای مثل ایستادن لبه پرتگاهی در آفریقای جنوبی، تنها چیزیه که کمکم کرده این بصیرت رو جلوی چشمم و در هسته ذهنم نگه دارم. این پذیرش مرگ، این درک شکنندگیم همه چی رو آسون تر کرده. اعتیادهایم رو از گیر و گور در آورده. خود محکم بینی هایم رو توی صورتم کوبونده
و کاری کرده که مسئولیت مشکلات خودم رو بر عهده بگیرم. رنج کشیدن به خاطر ترس ها و عدم قطعیت هام، پذیرش شکست ها و در آغوش گرفتن پس‌زنی ها، همگی به خاطر حضور همیشگی اندیشه مرگ در ذهنم آسون و سبک شده بود. هرچه بیشتر به درون تاریکی سرک میکشم، زندگیم روشن‌تر میشه، دنیا ساکت‌تر میشه و مقاومت ناخودآگاه کمتری نسبت به هر چیزی حس میکنم. برای چند دقیقه‌ای که اونجا روی دماغه نشستم، مجذوب همه چیز شده بودم. وقتی بالاخره تصمیم گرفتم از جام پاشم، دستم رو گذاشتم روی زمین و کمی خودم رو عقب کشیدم و آروم پا شدم. زمین اطرافم رو وارسی کردم که نکنه تخت سنگ نابکاری اطرافم باشه و بخواد زیر پام رو خالی کنه. حالا که از امنیت خودم اطمینان حاصل کرده بودم، قدم برداشتم که به سمت واقعیت برگردم. 5 قدم، 10 قدم، بدنم با هر قدم به حالت عادی نزدیکتر می شد. پاهام سبکتر شده بود. اجازه دادم آهنربای زندگی من رو دوباره به سمت خودش بکشه. همونطور که داشتم از روی سنگ ها قدم برمی داشتم و به سمت راه اصلی می رفتم، سرم رو بلند کردم و دیدم یک مرد به هم خیره شده. وایسادم و باهاش چشم تو چشم شدم. گفتم دیدم اونجا روی لبه نشسته بودین. لهجه استرالیایی داشت. کلمه اونجا رو یه جوری ادا کرد. آره، منظره فوق‌العاده‌ایه، نه؟ لبخندی روی لبهام بود، ولی اون نه. چهره جدی داشت. دستهای خاکیم رو با شلوارکم پاک کردم. بدنم هنوز از این تسلیم می ترسید. سکوت دستپاچه کننده‌ای بینمون بود. مرد استرالیایی چند لحظه ایستاد. گیج شده بود. هنوز داشت به هم نگاه می کرد. واضح بود که داشت فکر می کرد چی بگه. بعد از چند ثانیه که کلماتش رو با دقت پشت سر هم ردیف کرد، گفت همه چی مرتبه؟ چه حسی داری؟ مکسی کردم. هنوز لبخند روی لبم داشتم. گفتم زنده، خیلی زنده. صورت پر از شک و تردیدش هم در هم شکست و به جاش یک لبخند گشاد اومد. آروم سری تکون داد و به سمت پایین مسیر راه افتاد. من همون بالا ایستادم، مجذوب منظره شدم و منتظر دوست‌ها موندم که به قله برسند. تقدیم و تشکرات. تقدیم به خودم که اینقدر تصمیمات احمقانه و جسورانه‌ای در طول زندگی گرفتم که نتیجه یکیشون الان در مقابل شماست. تقدیم به پدر و مادرم که نمیدونن پسرشون داره با زندگیش چی کار میکنه، ولی بهش اعتماد دارن و ازش حمایت میکنن و امیدوارم بعد از دیدن عنوان کتاب باز هم توی خونشون رام بدن. تقدیم به دیگر اعضای خانواده‌ام: حمید، سروره، امید، دانا، کیوان، ترانه، مینا، چون خیلی بی قید و شرط ازشون خوشم میاد و اونا هم از من. به سلامتی زیبای شیبانی که در طول ترجمه این کتاب همراهم بود، با دایره وسیع واژگانش کتاب رو ویراستاری کرد و پیچ و مهره های نوشتم رو خیلی خوب سفت کرد و در فرایند پیش فروش کمک دست من بود. به سلامتی مصطفی ترسکی و بچه های نشر نوین که صفحه بندی یادم دادن. تقدیم به همه دوست های خفنم که طی فرایند ترجمه این کتاب کلی به هم روحیه دادن، پشتیبانیم کردن و من رو به جلو هل دادن. اسم نمیبرم چون با این حافظه داغونی که دارم قطعاً یه چند تایی رو از قلم میندازم و همونها تا سالهای سال دهنم رو سرویس میکنن. و در نهایت تقدیم به تخمها و تخمدانهای شما که قراره بعد از خوندن این کتاب
بار زیادی رو به دوش بکشن. قبل از اینکه این کتاب رو ببندی و یا اینکه این خوانش رو تموم کنم، احتمالاً الان که این کتاب رو تموم کردی من روی دوچرخم و در حال رکاب زدن و به چاک جاده زدم و به احتمال زیاد حالم خیلی خوبه. میتونی قصه سفرهام رو از پیج خودم دنبال کنی. instagram.com/13ham و احتمالاً میدونی که هزینه سفر رو از فروش همین کتاب تأمین میکنم. میدونم سبک زندگی عجیبی، ولی اگر بدونی چقدر به مزاجم سازگاره. اگر این کتاب رو از من خریداری نکردی و داری میخونی، اگر از ترجمه‌ای که کردم خوشت اومد، اگر یه جایی با این کتاب لبخند زدی یا نوشته های داخلش جهان بینیت رو قلقلک داد و خلاصه اگر با ماجرا حال کردی، خوشحال میشم یک پیتزا مهمونم کنی. هر پیتزایی که خودت میخوری. البته قول نمیدم با پولی که برام میفرستی حتما پیتزا بخرم. من به عنوان خواننده این کتاب میخوام بگم از مترجم این کتاب خواهش کنم که من خودم این کتاب رو خریداری کردم و در قبالش هزینه پرداخت کردم. این کتاب رو در کانال یوتیوبم نشر دادم با تمام جزئیات، حتی شماره کارت شما رو اینجا من به اشتراک میذارم که هر کسی که تا پایان این کتاب خوند و براش مؤثر بود اون هزینه پیتزا رو برای شما ارسال کنه. شماره کارت به نام ارشاد نیکخواه 58 59 83 10 20 45 17 86. به امید موفقیت‌های بیشتر برای نویسنده، برای خواننده، برای مترجم و همه دستاندرکاران این کانال. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.